امشب در 24 دیدار غیرمنتظره ولادیمیر زلنسکی با رئیس جمهوری آمریکا اینجا در کاخ سفید. جو بایدن در دیدار با زلنسکی گفته واشنگتن به حمایت‌های نظامیش از اوکراین ادامه میده. همزمان با سفر زلنسکی به واشنگتن حملات روسیه به شرق اوکراین شدت گرفته. پوتین ادامه حملات رو اجتناب ناپذیر خونده. نگرانی در آمریکا از وجود قطعات ساخت غرب در پهپادهای ایرانی. روسیه همزمان از لزوم افزایش تجهیزات نظامیش در جنگ اوکراین گفته. و افزایش فشار غرب در نتیجه نزدیکی بیشتر رهبر جمهوری اسلامی به مسکو، کمک‌های نظامی جمهوری اسلامی به روسیه در جنگ اوکراین چه معنایی برای واشنگتن داره؟ از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام به شما از شماره 1600 خیابان پنسیلوانیا کاخ سفید، جایی که در یک سفر غیرمنتظره ولادیمیر زلنسکی نخست وزیر اوکراین مهمان رئیس جمهوری آمریکاست. این اولین سفر خارجی آقای زلنسکی از زمان شروع جنگ در 10 ماه پیشه. 300 روز باورش سخته. حمله وحشیانه روسیه به حق حیات اوکراین به عنوان یک کشور مستقل و حمله به مردم بیگناه اوکراین بدون هیچ دلیلی جز ایجاد وحشت و ارعاب. روسیه حملات خودش رو به غیر نظامی‌های اوکراینی، به مدارس، پرورشگاه‌ها و اماکن تاریخی تشدید کرده و سعی می‌کنه از زمستان به عنوان یک سلاح استفاده کنه. اما مردم اوکراین همچنان با شجاعتشون الهام بخش جامعه جهانی هستند. همین الان که داریم صحبت میکنیم نخست رئیس جمهوری اوکراین در پشت سر ما در کاخ سفید. سفر زلنسکی در آخرین روزهای ریاست نانسی پلوسی بر کنگره آمریکا هم انجام میشه. شایان سمیعی، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی اینجا با ماست. آقای سمیعی، دیروز همین موقع‌ها بود که ناگهان شنیدیم که آقای زلنسکی عازم واشنگتن دی سی است و قرار اینجا در آمریکا با رئیس جمهوری آمریکا دیدار بکنه. سفری تاریخی است برای اینکه از زمان شروع جنگ در فوریه جایی نرفته بود. درست قبلش اگر اشتباه نکنم مونیخ بود واسه کنفرانس امنیتی و بعد دیگه جایی نرفت تا امروز. این چه پیامی به نظر شما به روسیه، به جامعه جهانی و به شرکای آمریکا در اروپا میده؟ با درود به شما و مردم شجاع ایران بایستی عرض بکنم مهمترین پیامش این هست که به روسیه میگه اون چه که شما میخواستید بهش برسید نرسیدید. فکر میکردید که در ظرف 25 روز تا 30 روز میتونید کل اوکراین رو در بر بگیرید و آقای زلنسکی معلوم نبود که زنده خواهد بود یا کشته خواهد شد. ولی این پیام ایشون و حضورش اینجا این هست که ما توانستیم در مقابل زور و استبداد روسیه مقاومت بکنیم و الان آمده که نه تنها با مردم امریکا صحبت بکنه بلکه درخواست پایداری امریکا به کمک به اوکراین باشه. درسته که ایالات متحده نیروی نظامی روی زمین اونجا در اوکراین نداره، اما کمک‌های مالی که تا همین الان کرده بی سابقه است در مقایسه با همه کمک‌هایی که حتی به نزدیکترین متحدانش مثل اسرائیل یا اردن یا مصر انجام میده. چقدر فکر می‌کنید شما که اینجا در آمریکا هم از نزدیک شرایط رو دنبال می‌کنید که افکار عمومی اینجا آماده حمایت‌های بیشتر هست، چه مالی و چه نظامی؟ افکار عمومی آمادگیشو داره. حتی ما دیدیم که امروز سناتورهای جمهوری‌خواه میگفتند که ما باید افراد نمایندگان مجلس که در یک ماه آینده از طرف جمهوری‌خواهان کنگره امریکا رو به دست میگیرن اونها رو متقاعد بکنیم که لغزشی نداشته باشن. یادآوری میکنن از صحبت‌هایی که وینستون چرچیل 81 سال پیش در همینجا صحبت کرد و گفت ما برای یکی از شرافتمندانه ترین کارها اینجا هستیم، نه فقط از خانه و کاشانه دفاع بکنیم بلکه از موجبات آزادی کل مردم دنیا دفاع بکنیم و این چیزی است که نمایندگان مجلس میخوان بهش ادامه بدن. نمیشه این روزها از جنگ اوکراین حرف زد و حرف از ایران نزد، به خصوص برای بیننده‌های ما که در ایران هستند. یک نگرانی جدی الان در غرب وجود داره در مورد کمک‌های نظامی که ایران داره به مسکو میکنه، به خصوص پهپادهای عموما انتحاری که به روسیه داره میفروشه. فکر میکنید که چقدر اون یک دغدغه مهم هست برای غربی‌ها؟ یکی از عمده‌ترین مسائلی هست که همین الان دارن در مورد
موردش صحبت میکنن و اینکه چگونه بتونن با این تعرض جمهوری اسلامی مقابله بکنن. از یک طرف میتونن تحریم هایی رو وضع بکنن بر علیهشون، ولی از طرف دیگه فشارهای بین المللی که میتونه جمهوری اسلامی رو بیشتر در این زمینه از پا در بیاره، من جمله اخراج سفرا یا احضار سفرای کشورهای اروپایی، بسیار حائز اهمیت است. بعد از فروپاشی شوروی بسیاری فکر می‌کردن که دوران جنگ سرد هم تموم شده. الان یک شرایط جدیدی در دنیا داره به وجود میاد، در جبهه شرق اروپا که کاملا عیان هست با دخالت روسیه در اوکراین. در شرق هم می‌دونیم که ایالات متحده نگران حرکت‌های فزاینده چین هست در دریای چین جنوبی، به خصوص در تایوان. چقدر فکر می‌کنید که این اتفاقاتی که داره میفته، این جنگ اوکراین و این نقشی که الان آمریکا داره بازی میکنه در حمایت از اوکراین، جهان رو وارد یک دوران جدیدی شبیه آنچه که در دوران جنگ سرد میدیدیم کرده؟ بسیار محتمل هست، اما ما یادمون نره یک هفته پیش سفر رئیس جمهور چین به عربستان سعودی یک پیامی بود برای امریکا که امروز من فکر میکنم چین داره پاسخ خودش رو دریافت میکنه، که امریکا داره میگه ما با تمام نقاط دنیا و اون علاقمندی به آزادی خواهی هم صدا هستیم و همگام هستیم، و ضمناً به چین هم داره اعلام میکنه که ما اجازه نمیدیم شما هر کاری در منطقه بخواید بکنید، چه با عربستان چه با جمهوری اسلامی، بی نتیجه و بی پاسخ بمونه. فکر میکنید نتیجه مهمی که آقای زلنسکی از این سفر خواهد برد چه هست؟ حرف از دادن سامانه‌های دفاعی پاتریوت هست به اوکراین و احتمالاً توافق‌های دیگه. اون چیزی که به نظرتون از همه کلیدی‌تر هست در این سفر چیه؟ پایبندی امریکا به حمایت از اوکراین، چون ما می‌بینیم در گذشته هم دولت مردان غربی اینطوری بودند که بعد از یه مدتی در یک جا موفقیت نیمبندی هم حاصل کردن، دیگه علاقمندی به موندن در اونجا رو از دست دادن. ولی آقای زلنسکی مهمترین عامل براش پایبندی، استواری و مقاومت در مقابل تعرضات روسیه است. ممنونم از شما. شاهین سمیعی، کارشناس امور امنیتی، درست میگم؟ امنیت ملی اینجا در روبروی کاخ سفید با ما. ممنونم که با ما همراه هستید در این ویژه برنامه 24 از روبروی کاخ سفید. بر اساس گزارش‌ها همزمان با سفر ولادیمیر زلنسکی به آمریکا، بمباران شهرهای شرقی اوکراین شدت گرفته. ارتش اوکراین گفته ده‌ها حمله نیروهای روس طی 24 ساعت گذشته رو دفع کرده، در حالی که شرق اوکراین کانون سنگین‌ترین حملات هوایی و توپخانه ارتش روسیه طی 10 ماه گذشته بوده. تلاش نیروهای روس طی روزهای گذشته برای تصرف شهر باخموت بی‌نتیجه مونده. دقایقی پیش زلنسکی در بدو دیدارش با بایدن گفت که مردم اوکراین در انتظار کمک آمریکا هستند. این افتخار بزرگیه که اینجا باشم. از دعوتتون متشکرم. اگر تونستم امروز اینجا بیام به خاطر حمایت‌های شماست. میدونم که موضوعات مهمی برای صحبت داریم. با چالش‌های زیادی در اوکراین، در اروپا و در تمام دنیا روبرو هستیم، چه در میدان جنگ چه جاهای دیگه. اما من اول از همه میخوام از صمیم قلب خودم و تمام اوکراینی‌ها، ملت قدرتمندم، از شما تشکر کنم. از شما جناب رئیس جمهور، همینطور از نمایندگان آمریکا و شهروندان این کشور سپاسگزارم. همینطور گفته میشه همزمان با سفر زلنسکی روسیه و بلاروس توافق کردن به برگزاری رزمایش‌های مشترک نظامیشون ادامه بدن. سمیرا قرایی از محوطه داخلی کاخ سفید همینجا پشت سر ما به ما پیوسته. سمیرا، سفری تاریخی هست. دیروز همین ساعت‌ها بود که ناگهان فهمیدیم که آقای زلنسکی عازم واشنگتن دی سی هست. از برنامه سفر او بگو و آن چیزی که انتظار داره در واشنگتن از آنش بشه. فردا همونطور که گفتی بسیار سفری تاریخی است. امروز روزی تاریخی است. اینجا در کاخ سفید جنب و جوش بسیار زیادی رو شاهد هستیم. افراد مختلف از رسانه‌های گوناگون اینجا جمع شدن برای پوشش خبری این اتفاق که یک رویداد حقیقتا تاریخی محسوب میشه. اولین سفر خارجی آقای زلنسکی است در 300 روز گذشته، 300 روزی که از آغاز جنگ روسیه با اوکراین، از آغاز حمله نظامی روسیه به اوکراین داره میگذره
میگذره. 10 ماه هست که رئیس جمهوری اوکراین داره مقاومت میکنه، مردی که اصلا قرار بود که زنده نباشه حالا اینجا در کاخ سفید هست و داره با یکی از مهمترین مردان سیاستمدار جهان دیدار میکنه. سفرش رو از هفته گذشته برنامه‌ریزی کردن، البته به شکل کاملا مخفیانه این اتفاق افتاد. روز گذشته آقای زلنسکی رو به منطقه مرزی بین اوکراین و لهستان بردند، با قطار رفته به اون منطقه و از اونجا با یک هواپیمای نظامی آمریکایی آقای زلنسکی امروز اینجا وارد واشنگتن شده و قرار هست که حالا بعد از با بایدن که دیدارش رو انجام داد، قرار هست کمتر از 1 ساعت دیگه کنفرانس خبری با او داشته باشه و بعد از صحبت با آقای بایدن در اون کنفرانس خبری به کنگره خواهد رفت و در اونجا دیداری خواهد کرد با تمامی اعضای کنگره و احتمال بسیار زیاد خانم پلوسی به استقبال او خواهد رفت. با این همه باز هم پیشتر از خانم پلوسی راجع به استقبال پرسیده شده بود که او به خاطر همین تدابیر امنیتی پاسخ نداده بود. بسیاری از رسانه‌ها فردادکار جالبی کردند، اومدند ارتباط آقای بایدن و زلنسکی و این سفر آقای زلنسکی رو مقایسه کردند با ارتباط چرچیل و روزولت. فردا پنجشنبه 81مین سالگرد ورود چرچیل به واشنگتن هست. چند روز بعد از حمله ژاپن به پرل هاربر آقای چرچیل وارد واشنگتن شد و بعد از اون مشاهده یک اتحاد منسجمی بودیم که خب رقم زد حوادث بعد از در واقع اتفاقات جنگ جهانی دوم رو و یک اتحادی رو ایجاد کرد و جهان دموکرات بعد از جنگ جهانی دوم رو ساخت و حالا بسیاری دارند اون سفر پیش از کریسمس آقای چرچیل رو با این سفر پیش از کریسمس آقای زلنسکی مقایسه می‌کنند. هفته گذشته هم آقای زلنسکی یک سخنرانی داشت در پارلمان بریتانیا که به شباهت اوکراین با بریتانیا و تنهایی بریتانیا پیش از اینکه آمریکا بپیونده در جریان جنگ جهانی دوم اشاره کرده بود. سمیرا، بخش قابل توجهش به گمانم سمبولیک است و پیام سیاسی داره دیگه، وگرنه احتمالاً از طریق خطوط امن ارتباطی میتونستن دو رئیس جمهوری با هم صحبت بکنن، ولی اینکه آمده همینجا در واشنگتن دی سی درست 1 سال بعد از، حالا کمتر از 1 سال، نزدیک 10 ماه بعد از شروع جنگ، در اولین سفر خارجیش یک پیام روشن داره به جهان، به علل خصوص مسکو میفرسته. دقیقاً پیام روشن داره و بیش از هر چیز سمبولیک است، وگرنه ما میدونیم که این دو رهبر آمریکا و اوکراین بارها با هم تلفنی صحبت کردند، اما حضور آقای زلنسکی امروز اینجا در کاخ سفید با اون لباس سبز نظامی که همواره در این 300 روز ما شاهد بودیم که بر تن داشته و اعطای نشان قهرمانی اوکراین به بایدن، اینها همه پیام‌های بسیار روشن و سیاسی برای پوتین داره و گذشته از این اتفاق مهمی که داره میفته در رابطه با اون سامانه موشکی پاتریوت هست که امروز خبرش اعلام شد که قرار هستش که آمریکا به اوکراین بده و یک کمک 1 میلیارد و 800 میلیون دلاری در رابطه با تجهیزات نظامی و مسائل امنیتی قرار هست انجام بده. اینها بسیار پیامش روشن هست برای روسیه. حالا باید ببینیم که پوتین چه واکنشی نشون خواهد داد. پوتینی که روز گذشته در یک سفر خارجی به بلاروس رفت و در مینسک با رئیس جمهوری بلاروس که گفته میشه حالا آخرین دیکتاتور اروپا دیدار کرد. اگر این سفر امروز به واشنگتن رو قرار بدیم با کنار سفر پوتین به بلاروس، میشه حد زد که برنده این جنگ تا الان چه کسی بوده، مقاومتی که اوکراین در این 10 ماه انجام داده. البته که بدون کمک‌های غرب مشخصا آمریکا نزدیک 50 میلیارد دلار کمکی که صورت گرفته میسر نبود این مقاومتی که اوکراین داشت انجام میداد. ولی یکی از نکات مهمی که در اغلب رسانه‌ها هم بهش اشاره شده همینه که باید منتظر چه واکنشی ما از سمت پوتین باشیم. ممنونم از تو سمیرا قرایی از داخل کاخ سفید اینجا در واشنگتن دی سی با ما. ولادیمیر زلنسکی در جریان سفرش قراره برای نمایندگان کنگره آمریکا هم تا ساعتی دیگه سخنرانی بکنه. بعضی از کارشناسان آمریکا این سخنرانی و فرصت ملاقات رو در رو با رهبران دموکرات و به ویژه حزب جمهوری‌خواه رو دلیل اصلی سفر او به اینجا واشنگتن دی سی میدونن. در آستانه سفر آقای زلنسکی به واشنگتن، ولادیمیر پوتین حمله به اوکراین رو تراژدی مشترکی خونده و اوکراینی‌ها و روس‌ها رو برادر خطاب کرده. Соперники начали использовать
طی چند دهه گذشته ما تلاش‌های زیادی برای ایجاد روابط با اوکراین کردیم. ما هر کاری کردیم که نه فقط همسایه‌های خوب بلکه برادر هم باشیم. حتی برای سالها به اونها انرژی تقریباً مجانی صادر کردیم. ما همیشه اوکراینی‌ها رو مردمانی برادر می‌دونستیم. البته من هنوزم همینطور فکر می‌کنم. اون چه اکنون اتفاق میفته یک تراژدیه، ولی تراژدی مشترک ما. این تراژدی نتیجه سیاست‌های ما نیست. برعکس این نتیجه سیاست کشورهای ثالث دیگه است که همیشه در راستای تضییع روسیه تلاش کردن. بعضی از جمهوری‌خواهان از همین ابتدای تجاوز روسیه به اوکراین از سیاست‌های دولت بایدن برای کمک‌های سخاوتمندانه مالی و نظامی به اوکراین انتقاد می‌کردند. حالا و در آستانه آغاز به کار مجلس نمایندگان آمریکا در 3 ژانویه با اکثریت جمهوری‌خواه به اعتقاد بسیاری از کارشناسان رئیس جمهوری اوکراین می‌خواد از این فرصت برای جلب نظر اونها و ادامه این حمایت‌ها استفاده کنه. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. آرش، همونطور که بهش اشاره شد، بعضی از جمهوری‌خواهان می‌دونیم که منتقد این کمک‌های سخاوتمندانه آمریکا بودن. پیشتر هم با مهمان دیگر برنامه آقای سمی حرفش رو زدیم. کمک‌های مالی که آمریکا به اوکراین کرده قابل مقایسه با کمک‌هایی که به بعضی از متحدان بزرگش مثل اسرائیل و اردن و مصر کرده هم نیست. چقدر اونجا در کنگره آمریکا به نظرت الان شرایط مهیا هست برای کمک‌های بیشتر از سمت آمریکا به اوکراین؟ جای نظامی خیلی گنده‌ای رو پریروز نمایندگان کنگره آمریکا تصویب کردن. بخشی از اون هم شامل کمک‌هایی است که به اوکراین قرار بشه در طول سال 2023. البته این کمک‌ها میتونه بالا پایین بشه، میتونن بعدا نمایندگان مجلس بیان بهش گیر بدن یا سنا و بگن مثلا فلان بندش باید عوض شه. اما داستانی که کارشناسان اینجا میگویند این است که آقای زلنسکی میتونست اولا موشک‌های پاتریوت که حدوداً 2-3 هفته است که پنتاگون قبول کرده است که بفرسته، فقط زمانبندیش مشخص نبود. مشکل اصلی موشک‌های پاتریوت این است که این یک سامانه است به شدت پیچیده و برای اینکه بخواد این سامانه برپا بشه و شروع کنه یک نوعی از سپر دفاعی رو برای اوکراین فراهم بکنه، حداقل بین 90 تا 180 سرباز و افسر باید در آن واحد باش کار کنن تا بتونن به راه بیندازن و بتونن ازش اونجوری که میخواهند استفاده کنن. بنابراین فقط دادن این موشک‌های پاتریوت نیست به اوکراینی‌ها باید آموزش ببینن. اینا کجا آموزش میبینن، چجوری آموزش میبینن، کیا قرار آموزش ببینن. اینا یه چیزی بوده که 2 هفته گذشته پنتاگون در روش کار میکرد. آقای زلنسکی میتونست این موشک‌های پاتریوت رو بگیره و تشکر کنه پشت تلفن. قبلا هم در ضمن اومده بود اینجا توی کنگره برای نمایندگان کنگره به صورت مجازی سخنرانی کرد. میتونست اون رو دوباره تکرار کنه. کارشناسان میگن دلیل اصلی سفر آقای زلنسکی به واشنگتن دی سی این است که بیاید و اینجا با رهبران دموکرات و جمهوری‌خواه اینجا در کنگره آمریکا صحبت کنه. خانم نانسی پلوسی یکی از با سابقه ترین سیاستمداران آمریکا اینجا الان در طول 2 هفته آینده آخرین روزهای ریاست خودش بر مجلس نمایندگان رو میگذرونه. ایشون یکی از متحدین اصلی آقای زلنسکی بوده، ازش حمایت‌های زیادی کرده، قراره بره و سخنگوی مجلس جدید احتمالاً آقای کوین مک‌کارتی بیاد. آقای کوین مک‌کارتی تا حالا بارها راجع به جنگ اوکراین صحبت کرده و انتقاد کرده و گفته است که از آدم‌هایی که میخوان اون جنگ رو در واقع واسهشون به قول ایشون چک سفید بفرستن و این چک سفید رو گفته که دیگر قبول نمیکنه. همینطور در سنای آمریکا ما از سناتورهایی مثل رند پال شنیدیم، جمهوری خواهانی که از همون ثانیه اولی که دولت آمریکا اسم بودجه نظامی خاص برای اوکراین آورد ازش انتقاد کردن. واقعیت اینه که الان اقتصاد آمریکا در نقطه پویایی نیست، نزدیک 9% تورم رو در سال گذشته تجربه میکنه و فشارها بر دولت بایدن زیاد است. بنابراین به نظر می آید از این چیزی که ما از خبرنگاران دیگه میشنویم در 1-2 هفته گذشته کاخ سفید به نتیجه رسید که آقای زلنسکی بودن فیزیکیش اینجا مهم هست. فیزیکی بیاید، فیزیکی با مقامات مختلف صحبت کنه، یکی بهشون اطمینان بده چقدر این کمک‌های نظامی و کمک‌های غیر نظامی آمریکا به درد اوکراینی ها خورده. در واقع یک جوری بیاید و توضیح بده، بگن آقا ما این پولا رو گرفتیم، این تجهیزات نظامی رو گرفتیم، از شما اگر نمی‌گرفتیم نجات پیدا نمی‌کردیم، اگر این تجهیزات رو نداشتیم تا حالا روسیه
اوکراین و شاید حتی بخشی از اروپا را گرفته بود و به نوعی به قانونگذاران امریکایی اطمینان بدهد که این پول‌هایی که فرستاده میشه به اوکراین و این تجهیزات نظامی که فرستاده میشه به اوکراین دلیل اصلی این هست که اوکراین تونسته جلوی تهاجم روسیه رو ببنده، نه تنها ببنده بلکه بتونه در یک نقاطی از مرز اونها رو عقب هم برونه. آرش، تقریبا یکم بیشتر از نیم ساعت دیگه میدونیم که کنفرانس مطبوعاتی رهبران دو کشور هم اینجا در کاخ سفید شروع میشه. بعد از این کنفرانس میدونیم که عازم جایی هستن که تو الان هستی، کنگره آمریکا، و همونطور که خودت هم اشاره کردی این آخرین روزهای خانم پلوسی هست و خداحافظی او با کنگره آمریکا. خیلی ها دارن سفر آقای زلنسکی رو مقایسه میکنن با دیدار نخست وزیر بریتانیا نزدیک 81 سال پیش چرچیل و اگر این مقایسه درستی بدونیم چه خداحافظی با شکوهی خواهد بود برای خانم پلوسی. و خداحافظی که حالا ایشون حداقل یک بخشش هم میگم به خاطر اینکه یکی از متحدین اصلی آقای زلنسکی به حساب میومد در حزب دموکرات و اینجا در کنگره آمریکا، احتمالاً آقای زلنسکی هم برای این خداحافظی خواسته است که وقت بگذارد و نشون بده برای یک متحد اصلی شهر واشنگتن دی سی چقدر اهمیت میگذاره. دیروز در حالی که در مرز جنگی بوده با روسیه، آقای زلنسکی وقت زیادی رو گذرونده با سربازان، در حالی که بهشون مدال میداده، به بعضیا مدال شجاعت میداده. بعد از اون اومد از در واقع مرز اوکراین و لهستان عبور کرده و سوار هواپیمایی شده. برای چند ساعت فقط در واشنگتن دی سی خواهد بود، فقط برای اینکه این ادای احترام رو بخواهد انجام بدهد. یک بخش دیگری هم که حالا اشاره نکردیم بهش فردا، ولی فکر می‌کنم صحبت کارشناسانی که در مورد اینکه چرا آمریکا الان به این نتیجه رسیده با وجود اینکه اوکراین مدت‌های زیادی است که درخواست سامانه‌های موشکی پاتریوت رو داده است، چرا الان آمریکا تصمیم گرفته که این سامانه‌ها رو بدهد. یکی از دلایلش رو حداقل ژنرال وزلی کلارک به CNN گفت میتونه این باشه که جمهوری اسلامی داره موشک‌های بالستیک خودش رو به روسیه میده و این موشک‌های بالستیک احتمالاً در چند روز تا چند هفته آینده فرو خواهد بارید بر سر اوکراینی‌ها و آمریکایی‌ها میخوان مطمئن باشن که یک سپر دفاعی اضافی برای اوکراین فراهم خواهند کرد بر علیه موشک‌های بالستیک جمهوری اسلامی که قرار است روسیه از اونها به زودی استفاده بکنه. نقش جمهوری اسلامی بسیار مهم هست در جنگ اوکراین، همونطور که به درستی اشاره کردی برنامه موشکی ایران و البته پهپادهای جمهوری اسلامی. ممنونم فعلا از تو آرش علای، همکارم از کنگره آمریکا در این روز تاریخی سفر رئیس جمهوری اوکراین به واشنگتن دی سی. بیننده پوشش ویژه ایران اینترنشنال هستید با من فرداد فرزاد از روبروی کاخ سفید در روز تاریخی سفر ولادیمیر زلنسکی رئیس جمهوری اوکراین به ایالات متحده آمریکا. CNN در یک گزارش اختصاصی گفته دولت بایدن کارگروهی رو برای تحقیق درباره چگونگی دستیابی جمهوری اسلامی به فناوری و همینطور قطعات ساخت آمریکا و غرب برای ساخت پهپادهاش تشکیل داده. به گفته CNN 82% از قطعات به کار رفته در پهپادهای ایرانی توسط شرکت‌های آمریکایی تولید شدند. CNN گفته بعضی از این قطعات از طریق چین و بعضی دیگه فقط محصولات ارزان قیمتی هستند که برای استفاده غیر نظامی ساخته شدند و اغلب خارج از محدوده تحریم‌ها و قوانین کنترل صادرات آمریکا قرار می‌گیرند. در همین رابطه بلومبرگ گفته آمریکا در ارتباط با پهپادهای ایرانی ارسالی به روسیه سیستم نظارتی جدیدی تنظیم می‌کنه. گفته شده تمهیدات تازه برای کنترل صادرات امروز همزمان با سفر غیرمنتظره زلنسکی به واشنگتن اعلام میشه و میتونه بخشی از یک بسته تحریمی بزرگتر باشه. همزمان در مسکو پوتین از نمایشگاه تسلیحات نظامی در مقر وزارت دفاع کشور دیدار کرده. پوتین گفته ارتش روسیه باید از مشکلات نظامی که در اوکراین متحمل شده درس بگیره و توانایی هسته‌ای و ذخیره تسلیحاتی نظامیش رو توسعه بده. پیشتر هم نیویورک تایمز در گزارشی گفته بود روسیه که به نیروهای مسلح و تجهیزات نظامیش میباله حالا بعد از 10 ماه جنگ با اسلحه‌هایی از نیم قرن پیش شاهد کشته شدن 10,000 نفر از سربازان و نیروهای ارتششه و بزرگترین فاجعه انسانی و استراتژیک از زمان فروپاشی شوروی رو تجربه میکنه.
هوشنگ حسنیاری تحلیلگر مسائل نظامی با ماست. آقای حسنیاری، حرف از این هستش که سامانه‌های موشکی جدید آمریکا و دفاعی جدید آمریکا در اختیار اوکراین قرار بده، اما از سمت روسیه حرفای آقای پوتین رو بهش اشاره کردیم. یک چیزی که بسیاری رو به نظر میاد حتی تحلیلگران نظامی رو متعجب کرده این بود که شاید فدراسیون روسیه اون توانایی که خیلی ها در ابتدای جنگ گمان می‌کردن داره نداشته و اونطور که بعضیا فکر می‌کردن شاید تو 4 روز شاید تو 1 هفته اوکراین رو بتونه بگیره ناموفق بوده در انجام چنین کاری. درود بر شما و ملت شریف و دلیر ایران. ببینید روسیه سالها بیش از 20 سال تمام همه خود رو بر این امر متمرکز کرد که یک ارتش بسیار قوی بسازه و این ارتش قوی قرار بوده که اون بزرگی شوروی رو به روسیه برگردونه به عنوان یک قدرت بزرگ اروپایی و قدرتی هم تراز قدرت‌های دیگر نظیر آمریکا. اگر که این جنگ اوکراین در نمی گرفت بر تمامی توانایی‌های نظامی روسیه دسترسی نداشتیم، ولی این جنگ آشکارا نشان داد که اونچه که طی دهه‌های گذشته روسیه خرج به وجود آوردن این ارتش به اصطلاح نوین کرده به هیچ گونه ثمره جدی نداشته و تنها باعث شده این جنگ که ضعف‌های بسیار بزرگ و عمیق و استراتژیک روسیه رو به جهان نشان بده. در نتیجه انتظار این که روسیه یک کشوری از نظر نظامی همتراز کشورهای قدرتمند جهان باشه به رویایی بوده که محقق نشد و امروز تبدیل به کابوسی شده برای آقای پوتین، علی‌رغم این هزینه‌های سنگینی که بر ملت روسیه اعمال کرد و به خصوص با از دست دادن صدها هزاران سربازی که تا کنون در جنگ اوکراین از دست داده. به طور قطع ادامه این جنگ میتونه باعث تضعیف بیشتر بنیه نظامی روسیه بشه و همینطور آشکارتر بکنه ضعف‌های بزرگی رو که از این نظر در روسیه وجود داره. آقای حسنیاری، در همین 24 ساعتی که خبر ورود آقای زلنسکی به واشنگتن دی سی اعلام شده، حرفای زیادی در مورد سامانه پاتریوت زده میشه و اینکه ایالات متحده میخواد به اوکراین این سامانه ها رو بده. چقدر این میتونه بازی رو در زمین اونجا در اوکراین تغییر بده؟ بسیار به تغییر خواهد داد، به خاطر اینکه امروز اگر که روسیه توانسته حالا یا با پهپادهای جمهوری اسلامی و یا اینکه موشک‌هایی که احتمالاً جمهوری اسلامی به روسیه تحویل خواهد داد و یا این زرادخانه خود روسیه توانسته بود که به خصوص به اهداف غیر نظامی و به زیربناهای اقتصادی انرژی روسیه اوکراین به خصوص ضربات مهلکی رو وارد بکنه. داشتن یک سامانه ضد هوایی این توانایی رو به اوکراین خواهد داد که در مقابل این حملات بتونه ایستادگی بیشتری نشون بده، موشک‌ها، پهپادها و هواپیماهای روسیه رو مورد هدف قرار بده و تا حد زیادی از این خرابی‌هایی که روسیه به وجود میاره بکاهه. اون چیزی که به نظر من مهم هست این است که از آغاز این جنگ و به خصوص از زمانی که تسلیحات آمریکایی و دیگر کشورهای عضو ناتو به اوکراین سرازیر شد، دیدیم که اوکراینی‌ها با چه شجاعتی و با چه کارایی توانستن از این تسلیحات استفاده بهینه رو بکنن و زمینگیر بکنن نیروهای روسیه رو. تحویل پاتریوت ها، سیستم پاتریوت به اوکراین به طور قطع این توانایی رو بالاتر خواهد برد و باعث خواهد شد که ضربات مهلکی بر پیکره حملات هوایی روسیه وارد بشه که خب به طبع این از اون هیمنه روسیه بیشتر خواهد خواست
و ضعف‌های بیشتر روسیه رو نشان خواهد داد. در نتیجه بایسته است که چنین سامانه‌هایی به اوکراین تحویل داده بشه و به خصوص اوکراینی‌ها نشان دادند که می‌توانند در دوره بسیار کوتاهی آموزش‌های بسیار پیچیده نظامی رو به کار بردن تسلیحات پیچیده آمریکایی رو یاد بگیرن و از اونها نهایت استفاده رو بکنن. این رو تا به حال دیدیم و به طور قطع در صورت تحویل این پاتریوت‌ها بیشتر خواهیم دید و توانایی‌های بیشتر اوکراین رو. و به نظر من به همین خاطر هست که دولت آمریکا، دولت بایدن اصرار زیادی خواهد داشت بر تحویل این سامانه‌ها، به خاطر اینکه اوکراینی‌ها این شجاعت و توانایی رو نشان دادن و توانستن دولت آمریکا رو به این امر توجهش رو جلب کنن و همینطور کشورهای ناتو رو. به عبارت دیگر به نظر من جنگی که روسیه بر علیه اوکراین شروع کرده جنگی است که بر علیه ناتو به طور کلی شروع کرده و به خصوص در منطقه اروپا. بنابراین دفاع اوکراین از تمامیت ارضی خود به نوعی هم دفاع خاک ناتو است و هم به اعتقاد من سیستم دموکراتیک کشورهای عضو ناتو. اگر که اوکراین در این جنگ شکست بخوره، به طور قطع سیستم‌های رژیم‌های تمامیت‌خواه نظیر روسیه و چین قدرت بیشتری خواهند گرفت، اعتبار بیشتری خواهند گرفت و بنابراین به نظر من به همین خاطر هست که دولتمردان آمریکا و دیگر کشورهای عضو ناتو به این نتیجه رسیدن که بایستی از اوکراین در مقابل روسیه در این جنگ سرنوشت ساز حمایت بکنن و ادامه این حمایت‌ها تنها میتونه کمک بکنه به آزاد کردن سرزمین‌های بیشتر اوکراین از اشغال روسیه و حتی شبه جزیره کریمه و از زدن این نیروهای نیابتی روسیه در شرق اوکراین. بنابراین جنگ سرنوشت‌سازی است به اعتقاد من. ممنونم از شما. هوشنگ حسنیاری، تحلیلگر مسائل نظامی با ما. همچنان بیننده 24 هستید و من فرداد فرهزاد از روبروی کاخ سفید. اتحاد جمهوری اسلامی و روسیه پای ایران رو هم به جنگ اوکراین باز کرده و منجر به واکنش غربی‌ها شده. اندازه نقش جمهوری اسلامی در جنگ اوکراین چیزی که علی خامنه‌ای تایید کرده. 5 روز بعد از حمله روسیه به اوکراین، خامنه‌ای در اولین واکنشش سیاست‌های آمریکا رو ریشه بحران اوکراین دونسته. رهبر جمهوری اسلامی همونجا گفت که غربی‌ها از متحدانشون حمایت نمی‌کنن و اوکراین عبرتی به گفته او برای این مسئله است. ریشه بحران در اوکراین سیاست‌های آمریکاست، سیاست‌های غربی هست. اینها ریشه بحرانه. اینها رو باید شناخت و بر اساس اینها قضاوت کرد، داوری کرد و اگر اهل اقدام بودیم اقدام کرد. عبرت‌هایی هم در این قضیه اوکراین وجود داره. یکی این است که پشتیبانی قدرت‌های غربی از کشورهایی که دستشونده اونها هستند و دولت‌هایی که دستشونده اونها هستند یک سراب است، واقعیت نداره. اینو همه دولت‌ها بدونن. و البته با گذشت چند ماه از جنگ، پیشبینی خامنه‌ای درباره حمایت نکردن غربی‌ها از متحدانشون غلط از آب در اومد. ایالات متحده آمریکا و اروپا حمایتی از اوکراین کردن که کم سابقه بود و میلیاردها دلار هزینه داشت. کار به جای رسید که پیشروی روسا متوقف شد و حتی بخشی از سرزمین‌های اشغال شده رو از دست دادن. حدود 5 ماه بعد از شروع جنگ، ولادیمیر پوتین برای شرکت در نشست 3 جانبه سوریه به تهران رفت و با خامنه‌ای هم دیدار کرد. سفری که در زمان انزوای جهانی رئیس جمهوری روسیه انجام می‌شد و به معنی هماهنگی کامل تهران و مسکو بود. خامنه‌ای در همین دیدار توصیف ناتو به موجودی خطرناک به پوتین گفت در قضیه اوکراین چنانچه شما به گفته او ابتکار عمل رو به دست نمی‌گرفتی، طرف مقابل با ابتکارش موجب وقوع جنگ می‌شد. علی افشاری، تحلیلگر سیاسی، اینجا در روبروی کاخ سفید به ما پیوسته. آقای افشاری، ممنونم که تشریف آوردید. به نظر میاد که آقای خامنه‌ای جمهوری اسلامی به طور کل هزینه سنگینی کرده در حمایت از روسیه در جنگ اوکراین.
به نظرتون این سرمایه گذاری، از منظر جمهوری اسلامی دارم میگم، سرمایه گذاریه که بازگشتش به نفع جمهوری اسلامیه یا به قول غربی ها روی اسب مرده دارن شرط بندی میکنن؟ ببینید، موضع‌گیری که در ماه‌های گذشته مقامات جمهوری اسلامی داشتن، چه وزیر خارجه چه ابراهیم رئیسی، اینا همه منکر شدن که پهپاد رو در جنگ با اوکراین به روسیه دادن. این نشون میده که اونها به شکل شرمنده‌ای دارن حمایت میکنن از روسیه و همین نشون میده که حتی از دید خودشون هم موفقیت آمیز نیست. چون اگر موفقیت آمیز بود، آنگونه که خامنه‌ای بارها و بارها آمریکا رو سرزنش کرده و گفته که اوکراین قربانی سیاست‌های آمریکا شده، سیاست‌های ناتو شده، روس‌ها همون پروپاگاندای پوتین رو تکرار کرده که اونها برای بازدارندگی اقدام کردن، خب باید خیلی علنی بدون هیچ گونه شرمی هم حمایت می‌کردن. اما همین که تکذیب می‌کنن، باز دوباره ما رفتار دوگانه‌شون رو می‌بینیم. حمایت عملی دارن ولی در ظاهر میگن ما بی‌طرفیم، ما جانبداری نکردیم. البته این قابل پذیرش نیست. جمهوری اسلامی تنها کشوری در دنیا هستش که به شکل نظامی کنار تجاوز روسیه قرار گرفته به اوکراین. حتی چینی ها هم علیرغم اینکه تقابل دارن با آمریکا و ناتو، ولی حاضر نشدن به روسیه سلاح بدن تا به این لحظه. و حالا اگر ما جمهوری اسلامی کنار بگذاریم، این که واقعا هم جدا از اینکه یک تصمیم غلط بوده، یک شرمساری هست برای ایران که متاسفانه به خاطر سیاست‌های غلط حکومت مستقرش در تاریخ باقی میمونه. چون ما با اوکراینیا در تاریخ دورمون، دوران باستان که به زمان داریوش کبیر ارتباط مشترک داشتیم، یعنی به حال از اون موقع حتی بحثایی هستش که یک ریشه های ایرانی هم در اوکراین وجود داره بر مبنای برخی از فرضیه های تاریخی و تا همین دوران معاصرمون ما رابطه خوبی با اوکراینیا داشتیم. این واقعا بسیار ناراحت کننده هست که این وضعیت ایجاد شده که در کنار دولت روس متجاوز نام ایران هم مطرح بشه و اوکراین الان در علاوه بر روسیه تمرکزش رو بر جمهوری اسلامی ایران گذاشته، برای اینکه آماج تحریم ها و اقدامات محدود کننده دولت های غربی و جامعه جهانی قرار بگیره. ولی خب چنین کاری از اون طرف هم جمهوری اسلامی رو بیش از پیش برده زیر رادار غربی ها، برای اینکه الان فقط موضوع هسته‌ای نیست، فقط موضوع سرکوب معترضان در داخل کشور نیست. میدونیم که چقدر اوکراین برای غرب به خصوص ایالات متحده آمریکا مهمه که همین الان آقای زلنسکی در اولین سفرش بعد از 10 ماه اومده پشت سر ما داره با رئیس جمهوری آمریکا دیدار میکنه. این قماری که جمهوری اسلامی کرده چقدر میتونه به نفع براندازانی باشه که میخوان که حمایت‌های بین‌المللی بیشتری باشه، به خاطر اینکه نقش جمهوری اسلامی در اوکراین هم مزید بر علت میشه برای کمک غربی‌ها. قطعاً همینطور هستش. یعنی به نظر من باخت اصلی جمهوری اسلامی اروپا بود در همراهی با روسیه و حال با آمریکا که روابط تیره بود، اما اروپا اینجا بود که ترمز رو کشیده و دیگه اون علاقه و تمایلی که قبلا داشتن که به حال یک راه حل پیدا بکنن که تنه صدای کنن با جمهوری اسلامی، اون بسته شده. حتی کشورهای بخش حرفتون رو قطع می‌کنم. فکر می‌کنید واقعا اگر فشارهای آمریکایی‌ها نبود، اروپایی‌ها تا این اندازه حمایت می‌کردن؟ از این منظر می‌پرسم که می‌دونیم بخش قابل توجهی از انرژی بعضی از کشورهای اروپایی مثل آلمان داره از روسیه میاد و اون اوایلش اگر یادتون باشه اینقدر که امروز دارن پشت اوکراین وای میستن وای نمیستادن. یعنی انصاف اگر آدم داشته باشه به نظر میاد آمریکا باعث شد که کشورهای نزدیکتر به اوکراین در اروپا همراهی بیشتری بکنن. بله، دو چیز هم جدا بکنیم. قطعاً موضع‌گیری آمریکا باعث شد که این یعنی متحد کرد غرب رو علیه تجاوز روسیه به اوکراین. اما بحث من این بود که هزینه اصلی که جمهوری اسلامی از حمایت از روسیه داد در اروپاست که اروپایی‌ها رو بیشتر مسئله داره. که ببین در اروپا قبلا شکاف وجود داشت. کشور اروپای شرقی هر کدوم که در به اصطلاح محدوده نزدیکی با روسیه هستن، در اون پیمان‌های گذشته ورشو با روسیه بود، اونها از قدیم میگفتن این اروپای مرکزی و اروپای غربی بود که جدی نمیگرفت، ولی اونها هم الان یعنی یک تهدید موجودیتی برای خودشون میبینن، حتی برای آلمان. بنابراین این تقابل به حد بالاش رسیده. قطعا که از پیامدهای ناخواستش هم خب کمک میکنه، ولی چون مسئله اصلی تا عامل تعیین کننده نیست، مسئله اصلی توی ایران باید حل بشه و قطعا برای غربی ها در سیاست، در رئال پالیتیکس، در سیاست واقعی، نه سیاست ایدئال گرایانه، خب ملاحظات امنیتی همیشه بر ملاحظات حقوق بشری تقدم داشته. بنابراین اروپایی اگر الان سخت گیری میکنن بیشتر تابع ملاحظات امنیتیشون هست تا سرکوب جمهوری اسلامی در داخل کشور. و در آخر اگر جمهوری اسلامی واقعا به سقوط جدی برسه، چقدر فکر میکنید این سرمایه گذاری جمهوری اسلامی در جنگ اوکراین
میتونه این تضمین رو برای اونها داشته باشه که در روز سرنگونی روسیه هم به اونها کمک بکنه مثل کاری که در سوریه کرد؟ تجارب تاریخی روس‌ها چنین چیزی رو نشون نمیده. یعنی روس‌ها چندان در این که نیروهایی که با آنها حمایت کردن و پشتیبانشون باشن ما نمیبینیم. نه هیچ گونه ضمانتی نیست، ولی نکته‌ای که هست اینه که جمهوری اسلامی بازی خطرناکی رو با قرار سوریه، ارمنستان اینجا کمک کرده، ولی به سوریه به خاطر منافع خودش کمک کرده. در ارمنستان هم نه. اتفاقا ارمنستان الان آسیب پذیر مقابل آذربایجان شد چون روسیه به دلیل اون زد و بندی و توافقاتی که با ترکیه کرد چندان همراهی نکرده. ولی ضربه اصلی که ما خورده ما به منافع ملی ما هستش. این خرس روسی که بیدار بشه، این برای توسعه طلبی خودش فقط به بالکان نگاه نمیکنه، به اروپای شرقی نگاه نمیکنه، به مرزهای نزدیک ما هم، به آسیای میانه هم، به جنوب قفقاز و هم نظر داره، نگاه داره و از این منظر اینکه روسیه زمینگیر بشه این تجاوزش و این ناسیونالیسم تهاجمی روسیه متوقف بشه، این برای دراز مدت و منافع ملی ایران هم مفیده. علی افشاری، تحلیلگر مسائل سیاسی اینجا در 1600 پنسیلوانیا، ممنونم از شما. بیننده 24 هستید از روبروی کاخ سفید. در کنار مقاومت اوکراین در 10 ماه گذشته، اون چه که خیلی قابل توجه بوده برنده شدن زلنسکی در جنگ تبلیغاتی در برابر پوتین بوده. تحلیلگران حتی همین سفر زلنسکی به واشنگتن دی سی رو در بستر جنگ تبلیغاتیش با پوتین یک پیروزی بزرگ توصیف می‌کنند. دوشنبه همین هفته بود که پوتین به مینسک بلاروس رفت و با الکساندر لوکاشنکو دیدار کرد. این در حالی که زلنسکی سه شنبه، یعنی در واقع یک روز قبل از اینکه عازم اینجا در واشنگتن دی سی بشه، به منطقه جنگی دونسک رفت، جایی که خودش اونجا رو داغ‌ترین نقطه در خط مقدم جنگ با روسیه توصیف کرده. نظر خود اوکراینی‌ها رو درباره سفر زلنسکی به آمریکا بشنویم. اینکه رئیس جمهور ما به آمریکا رفت هیچ چیز بدی نداره. او تمام این وقت در اوکراین بود و در جریان جنگ با وقار ظاهر شد. او رهبر ماست. ما ازش حمایت میکنیم. فکر میکنم وقتی کارش تموم بشه برمیگرده اینجا و اوضاع بهتر میشه. بله، به نظر من برای رئیس جمهور ما قدم مثبتیه، به این دلیل که نشون میده چقدر در دیپلماسی با سایر کشورها مصممه. همینطور نشون میده که برای نمایندگی کشور ما آماده است و به دنبال کمکه. من انتظار دارم در نتیجه این سفر گام‌های مثبت دیگه‌ای هم برداشته بشه. خیلی از تحلیلگران معتقدند که پوتین به بلاروس سفرش برای ملاقات با لوکاشنکو بوده، اما زلنسکی به واشنگتن دی سی میاد، اون هم در حالی که قرار قانونگذاران آمریکایی درباره بسته کمک 45 میلیارد دلاری به اوکراین رأی بدن. یک پیروزی دیگر برای اوکراین و زلنسکی. همراه من سمیرا قرایی اینجا در این ور کاخ سفید از چند دقیقه پیش اون ور بود. میلیاردها دلار امروز داشتیم نگاه می‌کردیم، چیزی بالای 50 میلیارد دلار فکر می‌کنم تا حالا کمک کردن. حرف از بسته‌های بیشتری هست، ولی فقط موضوع پول و کمک‌های نظامی نیست. بخش قابل توجهش تبلیغاتیه. همین سفرش به آمریکا هم تبلیغاتی بوده. تو که از نزدیک داری هر روز تقریبا این خبرها رو دنبال می‌کنی، کجا ایستادن دو طرف؟ دو طرف دو جای بسیار متفاوتی ایستادن. یعنی اگر که صرفاً بخوایم دو رهبر رو نگاه بکنیم، یعنی زلنسکی و پوتین رو در نظر بگیریم که در این 10 ماه چه کار کردن، این خودش یک مسئله است. بعد بحث رسانه‌ها بحث دیگری است. اینکه رسانه‌های روسی که تقریباً میشه گفت همگی رسانه‌های دولتی هستن و دولت روسیه داره اونها رو حمایت میکنه و رتوریک پوتین رو دارند اعمال میکنند، اونها چه موضعی گرفتن در طول این 10 ماه. و حالا رسانه‌های غربی به ویژه که خب طرفدار اوکراین بودن در این مدت. نگاه بکنیم به پوتین و زلنسکی. اول داشتی در خبری که میگفتی اعلام کردی که کجا بوده زلنسکی و کجا سفر کرده. یک نکته مهم همینه که در این 10 ماه زلنسکی هر جا رفته ما راجع به مختصات جغرافی اونجا میدونستیم کجاست. از همون هفته اول شروع کرد به رفتن اطراف خود کیف پایتخت اوکراین، زمانی که شایع شده بود که فرار کرده. بعد دوربینش رو در آورد، افقی کرد، از خودش یک ویدیو ضبط کرد که من اینجا من جایی نرفتم. و بعد از اون هم مدام سفر کرد، مخصوصا به مرزهای شرقی و هر جا که میرفت اعلام میکرد که من اینجا هستم. یعنی هراسی از این نداشت که موقعیت جغرافی خودش رو اعلام بکنه. همیشه هم که این لباس سبز رنگ تنشه و آماده است جواب میده، با خبرنگارا صحبت میکنه و به شکل ویدئویی در پارلمان‌های مختلف صحبت میکنه، در فستیوال کن صحبت میکنه، در فستیوال‌های موسیقی حرف میزنه
مدام داره از این میگه که مردم اوکراین به کمک شما نیاز دارن. اما به پوتین نگاه کنیم، اغلب عکس ازش میاد بیرون که با یک کت شلوار رنگ تیره نشسته، حالا با کراوات‌های خیلی عجیب غریب یا رسمی شاید بشه گفت، در جمع یک سری افسر نظامی، سرهنگ و ژنرال که خب خیلی معلومه که ممکن ازش بترسند. رابطه سردی در اون عکس‌ها می‌بینیم که برقرار هست و در سفرهایی هم که انجام داده که به ندرت خودش انجام داده، بیشتر وزیر دفاع روسیه بوده که سفر کرده، موقعیت‌های جغرافیایی روشن نیست. فقط ما می‌دونیم مثلا در جمع سربازان حاضر شده وزیر دفاع و نه پوتین و صحبت‌هایی کرده. اینها نشون میده که افکار عمومی با زلنسکی هست. در رابطه با رسانه‌ها هم اگه خیلی کوتاه بخوام بگم، در این 10 ماه یک گزارش رو الجزیره منتشر کرده بود راجع به اینکه در این 10 ماه گفتمان رسانه‌های روسی چه شده و چه اندازه دارن از کلمه اون عملیات نظامی که روسیه میگه، اسم جنگش رو گذاشته عملیات نظامی، دارن به مراتب کمتر و کمتر و کمتر استفاده میکنن. برنامه‌های سرگرمی پخشش از رسانه‌های دولتی روسیه بیشتر شده. این در حالیه که رسانه‌های غربی، حالا چه روزنامه گاردین باشه در بریتانیا، چه اینجا مثلا وال استریت ژورنال باشه، واشنگتن پست باشه، مدام اخبار مختلف از کوچکترین روستاهای اوکراین رو مخابره کردند و میشه گفت اگر امروز نگاه کنیم که پشت سر ما چه اتفاقی داره میفته، برنده این جنگ روابط عمومی اوکراین بوده. اومدن زلنسکی اینجا اتفاق مهمی رو رقم زده. همین الان خبری اومد که خانم این مارجوری تایلر گرین که یکی از اعضای جمهوری خواهه که عقاید خیلی مناقشه برانگیزی داره، از مخالفان کمک نظامی بیشتر به اوکراین بود. آقای کوین مکارتی هم که شاید بشه رهبر مجلس نماینده، دقیقاً هر دوی اینها گفتن بیایم به اوکراین کمک کنیم. مکارتی چند وقت پیش گفته بود که ما چک سفید دیگه به اوکراین نمیدیم. حالا زلنسکی اینجاست. این دو نماینده که پیشتر مخالف کمک نظامی بیشتر بودن دارن صحبت از افزایش کمک‌های مالی میکنن. از انصاف نگذریم، شاید خود آقای زلنسکی هم با عملکردش بسیاری رو متعجب کرد و این حمایت گسترده بخشیش واقعا اعتبارش متوجه خودش هست. همین اواخر بود که خانم کلینتون در یک اظهاراتی که البته جنجالی هم بود، او رو مثلا با اشرف غنی مقایسه کرد و گفت ببینید که او چطور ایستاد در مقابل روس‌ها و شاید همین هستش که الان کسانی مثل آقای مکارتنی دارن نظرشون رو تغییر میدن. دقیقاً همینطوره. البته مناقشه برانگیز هست صحبت‌های خانم کلینتون، ولی خب به هر حال رنگ و بوی از واقعیت رو داره. آقای زلنسکی پیشتر هم صحبت کردیم، مردی بود که قرار نبود زنده باشه، مردی بود که قرار نبود رئیس جمهوری اوکراین باشه. پوتین براش خواب‌های دیگری دیده بود، ولی می‌بینیم که زنده است، سالم، سرحال اینجا در کاخ سفید ظاهر شده و در مجموع اصلا شخصیتی که زلنسکی داره شاید بشه گفت که شروع یک گونه رهبری جدید در جهان باشه. حالا با اون پیشینه‌ای که داره مثلا در سینما یا در مثلا صنعت تلویزیون و هنرهای مثلا نمایشی و بعد ورودش به سیاست و بعد اصلا شماش، حالتهاش خیلی متفاوت هست از اون چیزی که ماها غالبا از سیاستمداران در جهان و رهبران انتظار داریم و میشه گفتش که او یک ترند جدید، یک مدل جدیدی از سیاستمدارها رو داره معرفی میکنه و خب میدونیم بر اساس حالا اون نظرسنجی هایی هم که در داخل اوکراین هست، یکی از قهرمانان اوکراین هست و همین راحت و خاکی بودنش شاید فرداد که خیلی براش موفقیت آمیز بوده. امروز اینجا به بایدن یه مدالی داد، مدال قهرمانان اوکراین. این مدال از رو سینه یکی از سربازایی گرفته که توی خط مقدم در مرز شرقی داشته با روسیه می‌جنگیده و اینو آورده میده به بایدن. بایدن میگه من حقم نبود، لیاقتشو ندارم، ولی ازت ممنونم. این اصلا نشون میده که چقدر همه چی رو داره ساده و بدون تکلفات سیاسی زلنسکی برگزار میکنه. در حین مصاحبه ما شرایط سورئالی هم بود، برای اینکه این نفر اینجا داره آهنگای مختلفی پخش میکنه و الان داره آهنگ برای شروین رو پخش میکنه. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم اینجا در روبروی کاخ سفید با ما. همچنان بیننده پوشش ویژه ما هستید از سفر تاریخی ولادیمیر زلنسکی به واشنگتن دی سی. 81 سال پیش دقیقاً در اواخر دسامبر 1941 چرچیل به واشنگتن سفر کرد تا با روزولت دیدار کنه. در این سفر طرح به زانو درآوردن آلمان نازی ریخته شد و همینطور امپراتوری قدرتمند ژاپن که چند هفته قبلش بندر پیرل هاربر رو با بمبارانی سهمگین به خاکستر تبدیل کرده بود. چرچیل حتی کریسمس رو هم همینجا در واشنگتن دی سی گذروند. حالا شباهت اون سفر چرچیل با این سفر زلنسکی به واشنگتن از بابت اهداف پیام قدرتمندی به لحاظ تبلیغاتی به جهان میده. زلنسکی در این سفر به دنبال
دنبال دریافت کمک‌های تسلیحاتی بیشتری از آمریکاست، از جمله سامانه دفاع هوایی پاتریوت که میتونه حتی احتمالاً معادله جنگ رو تغییر بده، اتفاقی که ممکنه پوتین رو از اوکراین و غرب خشمگین‌تر هم بکنه. زلنسکی معمولا در دیدار و سخنرانی‌هاش خطاب به آمریکا و اروپا همیشه از نمادهای تاریخی و تمدنی غرب استفاده می‌کنه. این شیوه باعث شده بتونه هم همدلی غرب رو جلب بکنه و هم این کشورها رو در موقعیتی ناگزیر برای حمایت عملی از اوکراین قرار بده. شکریا برادوس، پژوهشگر امنیت بین‌المللی و سیاست خارجی اینجا با ماست. خانم برادوس، به نظرتون این سفر و کمک‌های احتمالی آمریکا به اوکراین چقدر میتونه بعد از 10 ماه شرایط رو اونجا روی زمین تغییر بده؟ واقعا تغییر میده، مخصوصا اینکه الان قرار سیستم پاتریوت رو بفرسته. سیستم پاتریوت میدونیم چیزیه که زلنسکی از روز اول خواسته و بایدن نمیخواست بده، چون که با دادن سیستم پاتریوت همون حرفی که پوتین میگه، یعنی جنگ وارد مرحله دیگه میشه و آمریکا و اروپا دارن دفاع دیگری میکنن. ولی سیستم پاتریوت چرا ربط هم داره به ایران؟ چرا مهمه؟ میدونیم سیستم پاتریوت درست دقیقاً الان کارشناسای امنیتی آمریکایی، مثلا ژنرال های بازنشسته، اونو مقایسه میکنن با همون آیرون دوم، یعنی همون گنبد آهنی اسرائیل، دارن میگن دقیقاً همون نقش بازی میکنه. باعث میشه سیستم دفاع هوایی اوکراین بالا بره و این باعث میشه موشک‌ها و پهپادها نتونن، جوری که الان برنامه روسیه اینه که بتونه همون برق و آب و مردم غیر نظامی رو مورد هدف قرار بده، این باعث میشه کمتر میشه. چرا اسم پهپادها برای ما مهمه؟ برمیگرده به قضیه ایران. میدونیم که این پاتریوت سیستم همون سیستمی که در خاورمیانه استفاده کردن کشورهای عربی مثل عربستان، آمریکا اونجا استفاده کرده، تجربه استفادهشو دارن علیه پهپادهای ایرانی که حوثی‌ها استفاده کردن. یعنی این سیستم میره همون کار رو انجام بده که تو خاورمیانه انجام داد، برای همین تجربهشو داره. اینجاست که ما میگیم که وارد جنگ، وارد مرحله دیگه میشه. ولی الان نمیدونیم. خب پوتین بعد از اینکه چندین بار جلسه‌ای که داشته با مقام‌های نظامی با روسیه چندین بار به تأخیر انداخته، امروز نشستی داشته و تصمیم گرفته نیروهاشو به بیش از 1.5 میلیون دوباره افزایش بده. این نشون میده که خب اونها هم دارن آماده‌کاری خودشون میکنن که این جنگ طولانی خواهد بود. ولی خانم برادوس، این کمک‌ها همه خوب و عالی، کمک میکنه به اوکراین، موقعیتش رو تقویت میکنه، اما روسیه یه کارت مهمی داره که کشورهای محدودی دارن و اون سلاح هسته‌ای هست و دیدیم که از زمزمش هم ابایی ندارن مقامات روسیه. اگر کار به جایی برسه که واقعا این تهدیدها جدی بشه، اصلا آیا جهان کاری میتونه بکنه؟ آیا با یک قدرت هسته‌ای مثل روسیه میشه وارد نزاع شد؟ جواب این سوال واقعا سخته، چون که همه کسایی که ما داریم تحلیل میکنیم خب به کجا میرسه، آیا استفاده خواهد کرد یا نه، اینجا جواب سخته، چون که استفاده کردنش واقعا دیگه آخرین سلاحیه که داره تمام سلاح‌های دیگر رو استفاده میکنه. ولی اینکه اینو بخواد استفاده کنه، واقعا ما داریم مرحله جدید این جنگ جهانی سوم باید واردش بشیم. حتی من قبول ندارم که بهش بگیم جنگ سرد. ما الان تو جنگ سرد نیستیم. چرا؟ چون که روسیه همپیمانی نداره. میدونیم آخرین نشستی که سفری که داشته پوتین برای اولین بار از 2019 تا الان به بلاروس سفر کرده. یعنی از بلاروس میخواد که بهش کمک کنه. کیا رو داره؟ بلاروس و ایران رو داره. ایران موقعیتش که معلومه، پهپادها رو میخواد بهش بده و حتی میخواد کمک کنه به ساخت موشک‌ها تو خاک روسیه. بلاروس نمیتونه کمک آنچنانی کنه درگیر بشه، چون که تو بلاروس یه اپوزیسیون خیلی پاپولار، خیلی مرغوبی داریم که مخالف شرکت بلاروس تو این جنگ و حتی گروهی از طبق آماری که داریم بعضی از بلاروس‌ها رفتن تو جنگ اوکراین علیه روسیه شرکت کردن. این دو تا کشور هستن که خیلی ضعیفن. دیدیم که چین هم کمکی نکرد. برای همین جنگ سرد نیست تعریف. حالا بماند که جنگ سرد تعریف ایدئولوژی خودش رو داره، اون موقع ایدئولوژی بود. ولی در مورد این که بخوام بمب اتم استفاده کنن، واقعا این یه آخرین مرحله است. اینجا دیگه ما میگیم جنگ شروع خواهد شد. ممنونم از شما. شکریا برادوس اینجا در روبروی کاخ سفید با ما. ساعت 4:22 است اینجا در واشنگتن دی سی به وقت شرق آمریکا. تا حدوداً 7-8 دقیقه دیگه قرار هستش که رؤسای جمهوری دو کشور کنفرانسی مطبوعاتی داشته باشن که حتما اون رو پوشش زنده خواهیم داد. ولی فعلا بخش اول 24 به پایان میرسه. من از شما فعلا کوتاه خداحافظی میکنم اینجا از 1600 پنسیلوانیا روبروی کاخ سفید.